عمر خانم که کردین اول ما آرد ریختم، امروز هم دستیم را در آرد زدک دیگه. در نظر این رسم میرقمه که وقتی دست خود در آرد میزنی باید اگه خیلی پخته کنی. سلام به کل ملت. وقتا سلام به کل ملت میگی باید انرژیش رم داشته باشی نه؟ خوب کلویه دوستان عزیز، یک دو نقاب زیادتر ناشتشته نه امروز از او خاطر کردم در خونج گریم. خوب از دل سلام، خدا کنه تمامشون خوب باشین. عمر خانم که کردین اول ما آرد ریختم، امروز هم دستیم را در آرد زدک دیگه. در نظر این رسم میرقمه که وقتی دست خود در آرد میزنی باید اگه خیلی پخته کنی. باز ما گفتم که ما آشک پختنم. این حالم دیگه چیز آرد را ریختم، این حال امین پیاز را بدل و به آشک میخوایم قیله کنم. شما هم در ادامه رزم باشین مثل که میمانای از ما کیه دیگه. آشپزی تا ساعت چند میشه چون که آشک خدا نشون خبر اینه کمک ثقیله کمک دیر میشه. شاید میمانه باید قد از ما کمک کنه خبر ندارم دیگه. اگر میخوایم پشتم کنیم که علی هم جایه، علی سر کار رفته شاید هم اینا بایه. از ما پیاز را رنده کردم دیگه. دمنه روغو شیو کردم، یک کمک مسئول بله شیو کردم که خوب مزه دار شونه تا یک کمک جوش بخوره خود زرد کنه. بوری امی با اینجانش را رنده کنی قیله کنی. بازمات که سر صدا رو میشنوین، یک صدای یخچاله، دومیش صدای اینی گاز دیگه که بلشی سوزیر داره و جوش میده که خوب چیزاش نه خوب سعیه باید دیگه. چه تموشونه نمیمو؟ سوزیشی؟ سوزیش پخته باید میده فعال چیز آزواب نکنه. میده کسته فعال نیه ده اینجی ده کویچه کسته میده خواه دیگه اینا لار کس که دلش عاشق میکرده اگر خانه از مول بلدین بین دیگه. نه امروز را که آل بوگیم چاش چه دال نمیه باز از او پاس هر کس که دل شاشک خواسته سعیده ولدشی تیار نه. یعنی خانه سعیده کسته در خدمت دوستا در خدمت گریندایشی. آشک را کمتو جور کده سعیده در آشک خیلی ماشالله قویه در دیگه غذا تباله تازه ورده دیگه. از این پاس بخیره که جور کرد هم از ویدیو میگری بخش بیننده ملی. تازه دست خود آرد زدم میگه از این باید قراره که آشپزی کنم. امروز کسته تازه در کار شروع بده بخیره. نشاجی اونجا میگرده. ما که امروز خوشحالیم که بریم دیست در کار زدمان زی پاس راحت میشم دیگه. دیگ میگ نمونم بریخ لقد دختر خطوشنم که دیگ رکن زیاد دیگ کدم بخیم من داشتم از دیگ کدم. ما شکر میمان دارم استی باز هم دیگ کدو خیلی سخته در نظر از ما چرا که کم تو خود دیگ کدم در نظر توی زلیه سعیده والا ما اشتادی خوشم باید شوق برون داشتی. شکر کم شوق داره که یه چیزا دیگه زیاد از کالاش تو بریم خیره کالار ما موشیم دارم کالار ما موشیم دیگه تو کنو استریش بیسه تو کنی ما استریش خوشم نوه استریش رو باز فاطمه رو میدی فاطمه رو برای خوش استریش. السلام علیکم دوستای عزیز، چاشت بخیر. امیدوار هستم که در هر جایی که هستیم خوب باشین، جور باشین.
دیگه عزیزای دل امروز هفته بری است. قراره که امو طبق رسم هزارگی از ما و شما یا شاید هم در خیلی جاهای دیگه هم امی رسم و رواج باشه. دستی بری امروز بخیر در آرد میزنه که بخیر کم کم در کارهای خانه در این طرف کسته مشغول شونه که کم ساعت چم تر شونه و دیگه همین طرح یک چیزا. اینجا هم کسته آبه مقدی سعیده گل قدی بیریخو برای آشک جور که در ایم بریم که چی قصد شده چی قصد منده پرسان کنی. کجا رسته؟ ما داخل رستم در خیامانه تقریبا علی ما خیلی شیرین وقت خدایم به شدت جای است خالی دیگه. جای است بیر خالی بودال شکر جای پشته. خیلی ما ماییم کم کم. این خانم سلطانه هم در دیگه اینش که در ایر باشه اون طرف دیگه هم تخ مایه اینجا چیز گپایه. او فاتی اینجا. سلام فاتی. چه والی؟ چرا؟ چه گریانی؟ زرفان کی ناشته کنی شو؟ آیو خوب کلویه. دوستان عزیز یک دو دانه قاب زیادتر ناشته نه امروز از او خاطر کردم در خون جگریم. دیشو؟ خب آشک در او تیار شد در یا فاتی از اسکولم در کم در منده از او خاطر بد قلخیم نه دیگه. ما هم بودم در سری کار تازه هم دوم از اونجا که اینجا هم در با شدت دیگه تیاری چلیده رایه بلده آشک دو. شما بازم در ادامه قد از ما باش. ناگفتن هم نه مهمان داریم. مهمان های بسیار بسیار خاص است. بشک سلام کلا ورده کلا سیو بشک آفرین جانت جور است بخیر استی خورزده خوب بخیری. یک دفعه دیگه هم بگی سلام به کل ملت. کم بلند سلام به کل ملت. و علیکم سلام. چطور هستی؟ خوب هستی جانت جور است؟ شکر. وقتا سلام به کل ملت میگی باید انرژیش رم داشته باشی نه؟ آفر کجا نان منده؟ موری میری خیره تو بیشی تو مندشته نه؟ حال دیگه ما هستم. چطور؟ سیب چی قصد؟ 3 کیلو ماست 5 در نان؟ اوکی سی خویش بلده سعیده یکی کسی بلده پیاز نمک یکی کسی پیاز نمک مای جدایی کی بلده شسته آفرین پیاز شرمات بلده خود شو رنج مرشه سعیده شه بس نیه مقص ها؟ چه قصی؟ مقص نه چیزی نازک اینجا بله ها؟ این باید خوب نازک نه نه خامم همه قص بسه؟ بس قوی تو آفرین ده هر چیز قویه سیل کنم کم دستو کی میتونه چیز کار شده؟ قد خود جنگه؟ خیر او عادت سے مجبور ہے تو سازش جفته؟ آفرین نه سازش سعیده جفته که است باید کمک کنی دیگه very nice well done این میش کنون سعیده خوش میشه اوی چقدر سخته
هیچ کلو ازید نه. چرا؟ هیچ کلو سخته. ما کنم؟ آره. ما خیلی قوی ما. تو نه بیخستر نه؟ آه. تو تازنده؟ آه. 20 minutes later. چیز مخرید؟ موبایلی. یک دانه کامنت داد نه؟ گفتد که همیشه گوشنایی نه؟ سعیده همیشه چر گوشنای هم. بهاره بهاره سن کو؟ ما دودم نپاشتم بهاره من دودم نپاشتم. واو آها تبونش خود خوش کار شده. آبه مو که دم نه خالی هندویش رسال کو چی مای گل شد. بهاره ممپلی میخورد. تو چطوری؟ ما خوبیم قدر از نزدیک جون نکرد. جوره شکر. نزدیک نیه دیگه سکار ما مون. فهم ظرفای نو رو برکندم 50 نشنا. بعضی روز میمانه نه؟ ره گفتم من برکم یعنیش بلده میوه برکدم خواه. همیشه؟ اوکی یعنیش بلده ماست قدی نمک؟ نه ماست قدی لواب آشک. خواه یعنیش بلده نمک یعنیش بلده آشک یعنیش هم بلده آشک. خواه حالا یعنی میدهش ده. شو؟ اوه راست میگی یک رقم خیلی قصیش فرق نه. ما میخواستیم بر قد خارج ببرم. دلدن دوستای عزیز یعنی رحمت پاوتیست کرد. تو نموشی؟ ها؟ نه جان نه تو ببر باز نه. برادر لیسانس بدین فکر آرد نمیشه سرفور برده؟ نه بدین است برادر آش خوردن هستیم لیسانس بدین است دبای نه نه خب زیدل یه نمو آشک هسته که ما بخواه کدام کدی دوستا و فامیلا دیگه جاشم خالی هر کس میم امیال اگه همده بکنیم این دیگه دست عزیز دیگه دارم بچه خیلی سکم الان هستیم معتادات خودتون فامیل چطوره خوب کی خوبه بالا خوب اکتینگ ده یه خدمت سکیم سال خانم سر بچه میگم سال خانم سر بچه میگم چشم سکور بچه بسکار آقای آتای جای خانه آتیش گرفته آقای چیز کار نی؟ خانه آتیش نگرفته ما دودی دود کدوم چی باید بالا از خانه بمشنه دید شده خدا کپای فرمان کنه